به نیزه پیاده به آوردگاه، همی گشت با او به پیش سپاه. دو گرد گرانمایه و یک سوار، کشانی نشد سیر زان کارزار. دو یل دلاور پیاده و کاموس کشانی سوار به اسب می جنگیدن، تا اینکه دشت در تاریکی فرو رفت و اون وقت همه پراکنده شدن و به اردوی خودشون برگشتن. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامین و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. ما در تلاش هستیم که شاهنامه رو به گونه دیگه‌ای روایت بکنیم تا ارتباط نسل جوان ما با قصه های این سرزمین حفظ بشه و بفهمن که چه گوهر نایابی در ادبیات این سرزمین خفته که ما میخوایم اون رو دوباره زنده بکنیم. امیدوارم که لذت ببرید و سابسکرایب ما یادتون نره و اگر دوست داشتید لطف کنید لایک و کامنت برای ما بگذارید تا ما بتونیم به این مسیر ادامه بدیم. تاریکی شب همه دشت هامون رو فرا گرفته بود و جز آتیش مشعلها نور دیگه‌ای نبود. دیدبان ایران فریاد زد که گرد سپاه رستم را از دور می‌بینه. گودرز از کوه پایین اومد و به پیشواز رستم رفت. زمانی نگذشت که درفش اژدها نشان پدیدار شد و چشم گودرز به رستم افتاد. گودرز تهمتن رو به آغوش کشید و گفت: رستم، فروغ تاج و تخت، ما بدون تو مثل ماهی به خاک بودیم، ولی با دیدن روی تو آتیش سوگ عزیزان و گودرزیان خاموش شد. دل تو شاد نگهدار پهلوان، جهان پر از رنج و افسوس و از مرگ گریزی نیست. که گیتی سراسر فریب است و بند، گهی سودمندی و گاهی گزند. یکی را به بستر، یکی را به جنگ، یکی را به نام و یکی را به ننگ. همی رفت باید که از این چاره نیست، مرا نیز از مرگ پتیاره نیست. بعد از اون توس و گیو به پیشواز رستم اومدن و از اون چه گذشته بود با درد و حسرت یاد کردن. دل رستم از یادآوری اون کارزار و نامورانی که به خاک و خون غلتیدن به درد اومد و آتش کینه در دلش شعله برتر شد. سر و پرده رستم رو برپا کردن و درفشش رو برافراشتن و برای سپاهش هم در کوه خیمه زدن. رستم به تخت نشست و بزرگان و سالاران سپاه رو دور تا دورش جمع کرد و از جنگ‌های این مدت و لشکر عظیم توران و خاقان و همینطور شکست ناپذیری کاموس کشانی حسابی براش تعریف کردند. رستم با شنیدن نام پهلوان‌هایی که یکی یکی کشته شده بودن اشک به چشمهاش نشست و گفت: گزاف است کردار گردان سپهر، گهی زهر و جنگ است و گه نوش و مهر. از این پس همه کینه باز آوریم، جهان را به ایران نیاز آوریم. آفتاب که سر زد آوای دهل از هر دو سمت بلند شد. سپهدار هومان جلوی سپاه اومد و جوش و خروش و خیمه های زیادی در سمت سپاه ایران دید. سراپرده‌ای با دیبای فیروز رنگی دید که درفش رستم جلوش افراشته بود. شتابان پیش پیران رفت. کارمون زار شد پیران، گمونم رستم با سپاه کابل و زابل به اردوی ایرانیا رسیده. اگر رستم به یاری اومده باشه
نه کاموس ماند نه خاقان چین، نه شنگل نه گردان توران زمین. پس شتابان پیش فرتوس، کاموس و منشور رفت و خبر رسیدن رستم رو بهشون داد. کاموس اما با سرزنش گفت پیران چرا انقدر فال بد میزنی؟ گیرم که اصلا خود کیخسرو به جنگ اومده باشه. نهنگ از دیدن درفشمند به خروش میاد. رستم که جای خودشو داره. برو لشکرتو آماده کن تا رزم مردانه رو بهت نشون بدم. ایران با حرفای کاموس آسوده خاطر شد و با دلی شاد به آرایش جنگی لشکرش پرداخت. سپاه بزرگ توران به همراه سپاه چین و کاموس حرکت کردند. رستم که لشکر دشمن رو دید فرمان داد تا طوس هم سپاه را آرایش جنگی بده و بعد گفت من با رخش یک سر تا اینجا تاختم و اسب خسته است. نمیتونم امروز سواره به جنگ برم. شما امروز رو یاری کنید و به جنگ برید. خروش کوس جنگی بلند شد. گودرز راست سپاه را راست، فریبرز چپ و طوس قلب سپاه. زمین و آسمان از گرد سواران سیاه شد. رستم به قله کوه رفت و سپاه خاقان و توران رو نگاه کرد. سپاهی مثل دریا سراسر دشت رو گرفته بود. کشانی و شنگی و سقلاب و هند، چغانی و رومی و وحری و سند. رستم با دیدن این سپاه عظیم شگفت زده شد و از کوه پایین اومد. نیمی از روز گذشت تا سپاه هر دو گروه در دشت صف بستند. ز گرد سپه روشنایی نماند، ز خورشید شب را جدایی نماند. ز تیر و ز پیکان هوا تیره گشت، همی آفتاب اندر آن خیره گشت. خروش سواران و اسپان ز دشت، ز بهرام و کیوان همی برگذشت. ز جوش سواران و زخم تبر، همی سنگ خارا برآورد پر. همی تیغ و ساعد ز خون بود لعل، خروشان دل خاک در زیر نعل. کاموس پیشا پیش سپاه توران اسب میتاخت و میگفت همه تیغ و گرز و کمند آورید، به ایرانیان تنگ و بند آورید. جهانجوی را دل به جنگ اندر است، وگرنه سرش زیر سنگ اندر است. از میون لشکر توران پهلوانی جوان جلو اومد و شمشیرش رو کشید. دلیری کجا نام او اشکبوس، همی برخروشید بر سان کوس. بیامد که جوید ز ایران نبرد، سر هم نبرد اندر آرد به گرد. روحام که رجزخانی اشکبوس رو شنید جلو اومد و با کمان پهلوان تورانی رو تیرباران کرد. اما شگفت از اون که یک تیر هم به زره اشکبوس کارگر نشد. روحام گرزش رو از زین اسب بیرون کشید، دور میدان چرخی زد و تا به اشکبوس رسید روی دو حلقه رکاب راست ایستاد و گرز رو با یک چرخش دور سرش روی سر اشکبوس کوفت. اما ضربت گرز هم به اشکبوس کارگر نشد و خم به ابرو نیاورد. اشکبوس هم دست به گرز برد و به دنبال روحام اسب تاخت. پهلوان ترک هم مثل روحام روی دو پا بر رکاب ایستاد و گرز رو در هوا چرخوند و با اولین ضربه کلاه خود روحام رو دو تکه کرد. روحام که دید تیر و کمان و ضرباتش به اشکبوس اثر نمی‌کنه، عنان اسب رو پیچید و به سمت کوه فرار کرد. طوس که این صحنه رو دید آشفته شد. ز قلب سپاه اندر آشفت طوس، بزد اسب کاید بر اشکبوس. تهمتن خشمگین شد و به طوس گفت چرا روحامو فرستادی؟ روحام اهل بزم نرزم. تو هم به میدان نرو، بمون در قلب سپاه. رخش خسته است و من خودم پیاده به رزم این اشکبوس میرم. رستم کمان رو به زه کرد و به بازو گذاشت. وقتی به اشکبوس نزدیک شد گفت آی کشانی، از میدان نرو، مرد نبردت منم. اشکبوس خندید و افسار اسب رو کشید و بدو گفت خندان
که نام تو چیست؟ تن بی سرت را که خواهد گریست؟ چه فرقی میکنه اسم من چیه؟ من پیاده به جنگ توی سوار اومدم تا جنگیدن رو بهت یاد بدم. مرگ تو دست منه، اما به یه اسب بشین و به میدان من بیا. پیاده مرا زان فرستاده توس که تا اسب بستانم از اشک بوس. تو که خوب بلدی رجز بخونی، سلاحت کجاست پیاده؟ رستم تیر و کمانش رو که به بازو بود نشون داد، بعد به زانو نشست، یزدان رو یاد کرد، کمان رو زه کرد و کشید. یکی تیر زد بر اسب اوی که اسب اندر آمد ز بالا بر اوی. های اشک بوس، حالا روی زمینی. تمام نازیدنت به اسبت بود. اون اسب بیچاره هم جز تو کسی رو نداشت. حالا مثل مردای جنگی به جنگ. اشکبوس که ضرب دست رستم رو دید لرزان کمانش رو زه کرد و رستم رو تیر باران کرد. رستم به آسونی تیرها رو رد می کرد و قدم به قدم جلو می اومد. آی کشانی، بی خودتو خسته نکن. تیر تو به من کارگر نیست. معلومه هیچی از رزم نمیدونی که یکی از تیراتم به هدف نخورد. تو را بخت برگشته بینم همی، بدین رزمگه کشته بینم همی. تهمتن به بند کمر برد چنگ، گزین کرد یک چوب تیر خدنگ. یکی تیر الماس پیکان چو آب، نهاده بر او 4 پر عقاب. کمان را بمالید رستم به چنگ، به شست اندرون آورد تیر خدنگ. بر او راست خم کرد و چپ کرد راست، خروش از خم چرخ چاچی بخواست. چو سوپارش آمد به پهنای گوش، ز شاخ جوزنان برآمد خروش. تیر الماس پیکان رستم هوا رو شکافت و به سمت اشکبوس پرواز کرد. چو بوسید پیکان سرانگشت اوی، گذر کرد بر مهره پشت اوی. بزد بر و سینه اشکبوس، سپهر آن زمان دست او داد بوس. قضا گفت گیر و قدر گفت ده، فلک گفت احسنت و مه گفت زه. کشانی همان در زمان جان بداد، چنان شد که گفتی ز مادر نزاد. آنچنان تهمتن با سرعت صفحه جنگ و ورق زد که تمامی سپاه به حیرت و سکوت باقی موندن. کاموس و خاقان چین از هیبت رستم چشم بر نمی داشتن. رستم کمان به بازو به سمت قلب سپاه برگشت. خاقان سواری رو فرستاد تا بره اون تیر رو از قلب اشکبوس بیرون بکشه و بیاره. سوار وقتی به اشکبوس رسید دید تمام تیر از اون سمت بدن پهلوان گذشته. خاقان وقتی به تیر نگاه کرد دید با باقی تیرای کمان متفاوت و شبیه به یه نیزه سنگینه. رو کرد به پیران و گفت پیران، این مرد کیه که تیر کمانش مثل نیزه است؟ من تا به امروز همچین پهلوانی ندیدم. در سپاه ایران من هیچ کس رو به این قدرت نمیشناسم مگر رستم دستان. این بود ویدئوکست پادکست داستامینوفن و قصه شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید تا اپیزودها رو از دست ندید. اون زنگوله رو بفشارید. لایک و کامنت انگلیسی هم فراموش نشه که این بزرگترین حمایت از ماست تا بتونیم شاهنامه رو برای شما روایت بکنیم. نوش گوشتون باشه و تا قصه بعدی قصتون بی قصه.